برای بافت این پاپوش که من دارم از کانوای یارن آرت جینز استفاده می کنم، قلاب شماره 3 رو برداشتم. میخوایم با هم این پاپوش زیبا رو ببافیم. من از کانوای یارن آرت جینز دارم استفاده می کنم. برای سایز 36-37 دارم می بافم. در ابتدای کار ما میخوایم از این بالا این قسمت رو شروع کنیم که با استفاده از زنجیره زدن هستش. در ابتدای کار ما 16 تا زنجیره میزنیم و این 16 تا زنجیره رو شما از شست پای اون شخصی که میخواید ببافید یا خودتون تا انگشت یه دونه مونده به آخر، یعنی انگشت 4م زنجیره میزنید که انگشت کوچیک پا با این اضافه کردن این قسمت بافته میشه. اگر که عرفش این هستش که پنجه پا به همین مقدار، یعنی 16 تا زنجیره. اگر که پنجه پا باریکتر بود، خب پس به طبع این 16 تا زنجیره کمتر میشه. اگر پنجه پا بزرگتر بود، پهن‌تر بود، پس باید تعداد زنجیره های بیشتری بزنید. من میام یه گره میزنم و 16 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و 16. من 16 تا زنجیره میزنم. ببینید الان از یک کلاف، یعنی فعلا این رو بافتم. الان میخوام دومین لنگش رو باز با همون یه دونه کلافه میام 2 تا زنجیره رو رها میکنم، 3 تا زنجیره رو رها میکنم، میام توی زنجیره 4م و شروع میکنم به زدن پایه های بلند. 1 2 3. البته که این 3 تا زنجیره هم حساب معادل یک پایه بلند میشه. پس در واقع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و 14. ما الان 14 تا پایه روی این زنجیره هامون داریم. برای اینکه بیام طرف دیگر رو ببافم، ببینید به این شکل بافته میشه. طرف دیگر رو بخوام ببافم، برای اینکه بخوایم افزایش رو در رج بعد هم بدیم 2 تا زنجیره میزنم و بعد شروع میکنم. ببینید این الان پایه اولمون، روبروی هر پایه یک پایه میبافم. این الان اولی، بعدی. نخ رو هم سعی میکنم ببرم پشت کار و پنهان کنم. این میشه دومی. به همین ترتیب میام دونه دونه. حواستون باشه یک پایه رو 2 تا نبافید و اینکه جا نندازید که تعداد پایه‌هاتون کم و زیاد نشه. در انتهای کارتون باید 14 تا پایه داشته باشین. پس من میبافم، برمیگردم. ببینید من الان 13 تا پایه بافتم. 14می هم این 3 تا زنجیره‌ای که زدیم، میام روی اولین زنجیره پای بلندم رو میزنم. الان اینجا شد 14 تا. میام باز برای این قسمت مثل این طرف 2 تا زنجیره میزنم که قراره از رج 2 روش افزایش انجام بدیم. میام روی سومین زنجیره بستم رو میزنم. رج 2 رو شروع میکنم. میام 3 تا زنجیره میزنم معادل یک پایه بلند و شروع میکنم به بافت پایه های بلند. به این شکل روی 14 تا پایه رو میبافم. ببینید من 14 تا پایه بلند رو بافتم. میام میرسم به این فضای 2 زنجیری که گفتم افزایش میخوایم انجام بدیم. میام یک پایه بلند، یک زنجیره و یک پایه بلند میبافم.
در واقع الان اینجا یک پایه به این 14 تا پایه اضافه شد، یک پایه هم به این 14 تا پایه مقابل و این تک زنجیره وسط هم بابت اینه که رج بعد دوباره داخل این قسمت باید وی رو تشکیل بدیم. وی هم که یعنی یک پایه بلند، تک زنجیره یک پایه بلند. کارو برمیگردونم، میام 14 تا پایه بعدی رو میبافم. پس تک تک روی هر پایه من یک پایه میبافم. پس به این شکل بافته میشه. خب من این 14 تا رو بافتم. ببینید رسیدم به این فضای دو زنجیره‌ای که این قسمت ایجاد کرده بودم. میام داخلش دوباره یک پایه بلند میبافم که به این پایه ها اضافه میشه. یه تک زنجیره میزنم و دوباره یک پایه بلند میبافم. اینجا هم ویمون تشکیل شد. میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. رج 3 رو شروع میکنیم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم. شروع میکنم به بافتن پایه های بلند تا برسم این قسمت. این پایه هم بافته میشه چون ما گفتیم این وی که تشکیل میدیم یه پایه اینجا اضافه میشه. پس این پایه هم بافته میشه. میبافم تا برسم این قسمت. ببینید من این پایه رو بافتم، رسیدم به این وی. میام داخل این تک زنجیره دوباره یه وی دیگه تشکیل میدم. یک زنجیره و یک پایه بلند. به این شکل. دوباره میام ببینید الان این پایه باید بافته بشه چون این هم اضافه شد به این قسمت. پس میام اینجا پایه بلندم رو شروع میکنم به بافت. به این شکل میبافم تا برسم این قسمت. خب ببینید پایه ها رو بافتم. این پایه رو که به صورت وی بود اینجا افزایش داشتیم بافتم. دوباره میام این داخل یک پایه بلند، یه تک زنجیره و یک پایه بلند. دوباره میام ببینید این وی بعدی دوباره این رو میبافم چون اضافه شده به پایه ها. دوباره میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. دوباره میام اینجا 3 تا زنجیره میزنم. ببینید افزایش من دیگه اینجا تموم میشه. فقط در این رج 3 ما داخل این ویا رو یه دونه پایه میبافیم. این قسمت رو یه دونه پایه میبافیم. پس دوباره من شروع میکنم به زدن پایه ها تا برسم به قسمت وی. پس پایه بلند رو میبافم تا برسم به این قسمت. ببینید رسیدم این قسمت. میام روی این وی، روی این پایه یک پایه میبافم. گفتم دیگه نمیخوام افزایش انجام بدم وی، فقط یه دونه میخوام اضافه بکنم. پس میام داخل این فضای تک زنجیره یک پایه بلند میبافم. دوباره میام روی تک تک پایه. ببینید این وی دوباره این پایه بافته میشه چون اضافه کردیم. دوباره شروع میکنم به زدن پایه ها دونه دونه تا باز برسم به طرف مقابل. خب ببینید من این وی این پایه رو بافتم. میام داخل این تک زنجیره یک پایه بلند دیگه میبافم. دوباره 2 تا پایه بعدی رو میبافم و میام روی سومین زنجیره بست میزنم. الان 4 رج ما بافتیم. 1 2 3 4. رج 5 رو فقط ساده بافی میکنم، یعنی داخل هر پایه من یک پایه میبافم. 1 2 3 تا زنجیره. میام رو پایه بعدی یک پایه، دوباره بعدی یک پایه. من الان 38 تا پایه بلند دارم. پس روی 38 تا پایه بلند رو فقط یک دور ساده بافی میکنم. خب من ساده بافیم رو انجام دادم. 5 رج شد. حالا از این 5 رج میخوام شروع کنم به بافت مدلم. ببینید من الان 38 تا دارم. 38 تا رو اگه تقسیم بر 2 بکنیم 19 تا برای پشت، 19 تا برای جلوی کاره. ببینید کار ما چجوریه مدل ما میایم 1 2 3 بعد از زدن، یعنی البته از پشت کار شروع میشه، یعنی اینجا 3 زنجیره رو که ما زدیم میایم شروع میکنیم به زدن 19 تا پایه بلند پشت
وقتی 19 تا پایه رو بافتیم میایم 6 تا زنجیره میزنیم. میخوام رو شکل اول بهتون نشون بدم و بعد مدل رو با هم ببافیم. 1 2 3 4 تا زنجیره رو جا میذارم، میام روی پنجمی یک پایه کوتاه میبافم. دوباره میام 6 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 تا رها میکنم، میام روی پنجمی یک پایه کوتاه. دوباره میام 6 تا زنجیره میزنم، دوباره 4 تا زنجیره رو رها میکنم، میام داخل پنجمی یک پایه کوتاه. این قسمت هم 1 2 3 تا زنجیره برام میمونه. مهم نیست چون کناره کار هستش، یعنی به جای 4 تا 3 تا دارم و بعد اتصالم رو برقرار میکنم. این از رج 1. و اینکه این بافتمون از 2 رجه، یعنی 2 رج هی تکرار میشه. البته که یعنی مدلمون، ولی الان که زنجیره رو زدیم باید برگردیم روش پایه ببافیم، دوباره برگردیم بیایم این قسمت. در واقع یعنی 4 رج بافته میشه، ولی مدلمون به این شکله، به این حالته. دوباره ببینید این قسمت سومین زنجیره که داریم اینجا میزنیم دوباره همینه، به این شکل بافته میشه. پس من میام بعد از زدن اتصالم 3 تا زنجیره میزنم و 19 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 تا 19 تا. خب من 19 تا پایه بلند رو بافتم. حالا باید شروع کنیم به مدل قسمت جلو. 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 رها، میام روی پنجمی یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 میام رو پنجمی یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 1 2 3 4 روی پنجمی یک پایه کوتاه. دوباره میام 1 2 3 4 5 میام اینجا 1 2 3 4. اینجا 4 تا برام باقی موند. درست زدم اینجا 2 4 2 4 2 4. بستم رو میزنم. به این شکل این قسمت انجام شد. اینجای کار نه درسته، من تو شمارش اشتباه کردم، فکر کردم 3 تاست. 1 2 3 4 تاست، یعنی مدل ما اینجا تکمیل شد. ولی خب باز عیبی نداره، این قسمت هم که بهتون گفتم حتی که 3 تا هم بود موردی نبود، ولی اینجوری قرینه باشه بهتره. فکر کردم شاید 3 تا برام باقی مونده، شمارش رو اشتباه کردم. میایم پس در واقع قسمت جلوی کار رو میگیریم رجه اولمون. میام 3 تا زنجیره میزنم، دوباره این 19 تا پایه بلند رو شروع میکنم به بافت. روی هر پایه یک پایه میبافم تا برسم به قسمت جلوی کار. ببینید من آخرین پایه رو بافتم. حالا رسیدم به این 6 تا زنجیره. داخل این 6 تا زنجیره رو من میام یک پایه، دو پایه، سه پایه، 4 و 5 تا پایه کوتاه میبافم. این پایه کوتاهی هم که بافته بودیم رو میبافم به این شکل. دوباره میرم داخل فضای 6 زنجیره بعدی، دوباره 5 تا پایه کوتاه، 2 3 4 و 5. دوباره میام این قسمت و یک پایه کوتاه روی پایه کوتاه میبافم. پس رج دوی قسمت جلوی کارمون به این شکله. دوباره میام یک پایه، دو پایه، 3 4 5. میام این قسمت روی پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم. دوباره 1 2
2 3 4 و 5 و میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. ببینید کار به این شکل شد. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، دوباره شروع میکنم به بافت پایه های پشت کار تا برسم به قسمت جلوی کار. پس به این ترتیب میبافم. 19 تا رو میبافم برمیگردم. خب من 19 تا پایه رو بافتم. الان میخوایم رج 3 در واقع این قسمت رو اجرا بکنیم. میام برای قسمت اولیه کارمون 3 تا زنجیره میزنم. پس رج 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 ببینید 5 تا پایه کوتاه داشتیم دیگه. 1 2 میام روی سومی یک پایه کوتاه میبافم. به این پایه کوتاهی که اینجا زدیم کاری نداریم. به این داخل 6 تا زنجیره‌ای که زده بودیم کار داریم. پس میام روی سومی یک پایه کوتاه میبافم. دوباره میام شروع میکنم به زدن 6 تا زنجیرم. 2 3 4 5 و 6. میام این قسمت دوباره میام روی این 5 تا پایه. ببینید 1 2 3 4 5. پس میام روی سومی میگیرم و یک پایه کوتاه میبافم. دوباره 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره میزنم. میام روی سومی از این 5 تا پایه میگیرم و یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره میزنم. دوباره ببینید 2 و 4 و 5 میام روی سومی یک پایه کوتاه میزنم. بعد از زدن پایه کوتاه دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم مثل این قسمت اول کار و اتصالم رو به 3 تا زنجیره میزنم. دوباره میام 1 2 3 شروع میکنم باز به بافت پایه های بلند برای قسمت پشت کار که من 19 تا پایه داشتم. پس 19 تا پایه رو میبافم برمیگردم. خب من دوباره رسیدم به قسمت جلوی کار، میشه رج 4. دوباره میام یعنی رج 4 مال قسمت جلوی کار، میام اینجا روی 3 تا زنجیره 2 تا پایه کوتاه میبافم. دوباره میام روی این پایه کوتاه یه پایه کوتاه. دوباره روی این 6 تا زنجیره میام 5 تا پایه کوتاه میبافم. 2 3 4 و 5. دوباره میام این قسمت یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 پایه کوتاه. روی این پایه کوتاه یه پایه کوتاه. دوباره میام 1 2 3 4 5 میام این قسمت یک پایه کوتاه. روی این 3 تا زنجیره میام 2 تا پایه کوتاه میبافم. دوباره میام به سومی زنجیره بستم رو میزنم. ببینید در واقع شد 4 رج. مدلمون 2 تاست ولی 4 رج باید بافته شه. دوباره من میام این قسمت دوباره تکرار میشه یعنی رج 1 این قسمت. من دوباره میام 19 تا پایه رو میبافم. میام اینجا دوباره بهتون نشون میدم و دیگه تکراره. من 19 تا پایه بلند رو بافتم، رسیدم به این قسمت. میام دوباره 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره میزنم. میام روی این قسمت روی 1 2 روی سومی به این 2 تا پایه کاری ندارم. میام توی این 5 تا پایه 1 2 روی سومی. دوباره میام یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره میزنم. دوباره میام روی این 5 تا پایه 1 2 روی سومی. دوباره یک پایه کوتاه میزنم. 1 2 3 4 5 6. دوباره 6 تا زنجیره میزنم. میام روی سومین پایه. دوباره پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6.
6 تا زنجیره میزنم. ببینید دیگه به اینا کاری ندارم. میام روی سومی زنجیره بستم رو میزنم به این شکل. ببینید دقیقاً پایه ها به این حالت روبروی قسمت اول در اومد. دوباره میبافم، برمیگردم اینجا رو باز بهتون نشون بدم. دوباره شروع میکنم به زدن. بعد از اینکه پایه های پشت رو بافتم 19 تا رو، میام 5 تا پایه کوتاه، 1 2 3 4 و 5. میام روی پایه کوتاه، 1 پایه کوتاه. دوباره میام اینجا 1 2 3 4 5. میام رو پایه کوتاه، 1 پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 روی پایه کوتاه، 1 پایه کوتاه. دوباره روی این 6 تا زنجیره 5 تا پایه کوتاه میبافم. 2 3 4 و 5 و میام روی سومی زنجیره بستم رو میزنم. دوباره میبافم، میام اینجا این 3 تا زنجیره رو هم یه بار دیگه بهتون میگم و دیگه خودتون باید ببافید. 19 تا پایه رو بافتم، رسیدم به این قسمت. گفتیم 3 تا زنجیره میزنیم. میام روی این 5 تا پایه، 1 2 3 4 5. میام روی سومین پایه، 1 پایه کوتاه. دوباره میام 1 2 3 4 5 6. میام روی سومی و 1 پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6. دوباره میام اینجا روی سومی 1 پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 6. میام روی سومی و 1 پایه کوتاه. 3 تا زنجیره میزنم و میام به سومی زنجیره بستم رو میزنم و دوباره رج بعد میایم 2 تا پایه کوتاه، دوباره داخل این 1 پایه کوتاه. دوباره میام اینجا 5 تا پایه کوتاه، پایه کوتاه 5 تا، 1 پایه کوتاه 5 تا، 1 پایه کوتاه و روی این سومی زنجیره 2 تا پایه کوتاه میزنم و بست میزنم. به این شکل ادامه میدم. ببینید من الان اینجا 1 2 3 4 5 6 و این 6 تا رو که بافتم، این قسمت هم میشه هفتمی. هفتمی رو به این شکل میبافیم که مثل رج اول روی این 5 تا زنجیره باشه، روی این 3 تا زنجیره نباشه. یعنی جوری باشه که بیایم روی این 5 تا که بهتر بتونیم کار انجام بدیم. و البته روی سومی هم باشه موردی نداره، ولی روی این 5 زنجیره باشه بهتره. پس من میبافم به همین تعداد تا روی یه پا. این دو رج هم بهش اضافه میشه، 1 پایه بلنده 1 پایه کوتاه. پس من میبافم برمیگردم. خب ببینید من 7 رج رو بافتم. با هم بشماریم. 1 یعنی 7 تا از این زنجیره ها در واقع باز. اینجا هر شکل این قسمت از 2 رج تشکیل شده. دوباره من اومدم 7 بار این کار رو تکرار کردم که ضرب در 2 کنیم، یعنی در واقع من 14 رج بافتم. شکلمون 7 بار تکرار شده. ببینید 1 2 3 4 5 6 و 7 که گفتم اگر اینجا به این شکل باشه ما میایم، یعنی کارمون شیک‌تر در میاد، چون ما باید این دوتای وسط رو در نظر بگیریم. ولی وقتی که اینجا به این شکل میشه، ببینید نمیتونیم، یعنی روی این قسمتی که 3 تا زنجیره زدیم نمیتونیم از هم تفکیک کنیم و اون دوتای وسط رو در نظر بگیریم. پس کاری کنید که با این 5 تا زنجیره کارمون تموم بشه. پس من میام این دوتای وسط رو در نظر میگیرم. ما میتونیم یعنی همینجا نخمون رو کات بکنیم. ببینید اتصالم رو برقرار کردم و ما باید کارمون رو از این قسمت
پایه کوتاهی که 6 تا روی این 6 رو میزدیم، روی این پایه کوتاه تکی که این قسمت بود و بعد 1 2 3 4 5 تا پایه کوتاه رو ببافیم. گفتیم ما این دوتا رو میخوایم با هم دیگه برای قسمت جلوی کار در نظر بگیریم، مثل این قسمت. ببینید جلوی کار رو من گرفتم و اینا کناره های کار هستش که برای دور زدن پا که باید ببافیم این دو قسمت رو ما باید در نظر بگیریم. پس من چیکار میکنم که باز نخوام نخم رو کات بکنم؟ میام به این شکل نخم رو یه مقدار میکشم و پاپوش رو از توش در میارم به این شکل و حالا نخم رو میکشم به این حالت. حالا میام از این قسمت پایه کوتاه نخ رو به این شکل میگیرم، یک مقداری نخم رو آزادترش میکنم و حین بافت این رو داخل کار پنهان میکنم. پس کارم رو از اینجا شروع میکنم، دیگه نخم رو کات نکردم. میام 3 تا زنجیره میزنم و شروع میکنم به زدن پایه های بلند. این پایه اولم که همون پایه کوتاه تکیم بود، یعنی اول. حالا میام 5 تای بعدی که میشه 6 تا. 2 3. ببینید نخ رو هم میگیرم، این نخی که آوردیم. 4 5 6. میام این روی این زنجیره هم میبافم. 7. میرم رو پایه های بعدی. 8 9. به این ترتیب میبافم تا باز برسم، یعنی 19 تا رو الان میبافم تا باز برسم این قسمت. خب من 19 تا رو بافتم، حالا باید این 6 تا رو ببافم. ببینید از این قسمت اینجا رو ببافم که این دوتا این وسط برای رویه پا باقی بمونه. میام 1 2 3 4 5 و 6. همینجا 3 تا زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم. میام دوباره این که پایه همین تک 3 زنجیرمه، دوباره میام رو پایه های بعدی و شروع میکنم به بافتن که ما داریم پشت پا رو میبافیم به حالت رج رفت و برگشت. به این شکل میبافم. میام تا این قسمت، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، برمیگردم، میبافم، دوباره میام میبافم. ببینیم چند رج من برای سایز 36 37 بافتم. از این قسمتی که ببینید رو شکلم بهتون نشون بدم، اینجا رو ببینید پای بلندا رو زدم. میام میشمرم 1 2 3 و 4. این قسمت دیگه شروع میکنیم به زدن پایه های کوتاه وسط برای پاشنه پا و بعد جمع کردن ارتفاع کار. پس میبافم 4 رج میبافم، برمیگردم. خب ببینید 1 2 3 4 رج من بافتم پشت پا رو. حالا میخوایم پاشنه پا رو جمع بکنیم. برای این سایز و حالا چه بزرگتر همین 6 تا پایه کوتاه وسط رو باید در نظر بگیریم. اگر که پاشنه پا بزرگتر بود شما تا 8 تا هم میتونید در نظر بگیرید. برای کودکم یا خردسال هم میتونید 4 تا در نظر بگیرید، 4 تا پایه کوتاه. ببینید من الان اینجا 19 تا پایه که از پشت کار داشتیم، 2 تا 6 تا هم 12 تا پایه هم که برای قسمت‌های جلو بافتیم. در واقع من الان اینجا 31 پایه دارم. اگر 31 رو از 6 کم کنیم میمونه 25 تا. 25 رو ما اگه تقسیم بر 2 بکنیم در میاد
12 و 13، یعنی 2 تا 12 تا یه دونم که اضافه تر میاد، پس 12 تا برای این قسمت میگیریم، 13 تا برای این قسمت. پس باید به مساوات باشه. حالا یه دونه اشکالی نداره. میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم، شروع میکنم به زدن پایه های بلند به اندازه 12 تا. پس 2 3 4 5 تا 12. بعد از بافت 12 پایه 6 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. حالا شروع میکنم به زدن پایه های بلند سمت دیگه که 13 تا میمونه. پس میبافم، برمیگردم. خب من تا انتها بافتم، دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم. دوباره شروع میکنم به زدن پایه های بلند تا برسم به اون 6 تا پایه کوتاه. الان از این قسمت من باید 13 تا پایه ببافم. 13 تا رو بافتم، میام اینجا 2 تا 2 تا با هم یکی میکنم. پایه های کوتاه رو نخ میگیرم میارم رو قلاب، بعدی هم به همین شکل و بعد با هم یکی میکنم. میرم رو 2 تای بعدی، به این شکل میگیرم، به این حالت میگیرم و بعد یکی. دوباره بعدی به همین ترتیب یکی. پس الان 3 تا پایه کوتاه شد. دوباره شروع میکنم به زدن پایه های بلند سمت دیگم. پایه ها رو اینجا الان 12 تا میبافم، دوباره برمیگردم میبافم تا برسم به این 3 تا پایه کوتاه. ببینید من 12 تا پایه رو بافتم، رسیدم به این 3 تا پایه. 3 تا پایه رو میگیرم به این شکل روی قلاب و بعد با هم همه رو یکی میکنم. دوباره میرم اون سمت، پایه های بلنده سمت دیگر رو میبافم. پس میبافم. حالا دیگه باید اتصال رو کار رو انجام بدیم. خب حالا اتصال رو ما میایم، این قسمت الان جلوی کاره، به این شکل در واقع باید دوخت بزنیم دیگه. میام از پشت کار به این شکل میایم روی سومین زنجیره، به این حالت میگیرم و بس میزنم. حالا گندمی به گندمی، ببینید میام این گندمی اولی با این گندمی رو در نظر میگیرم و یک بس میزنم. دوباره میرم گندمی بعدی با بعدی به این شکل میگیرم و بس میزنم. دوباره میام رو گندمی بعدی به این شکل میگیرم و بس میزنم. به این ترتیب گندمی به گندمی ما میبافیم و روی این بافتمون این گندمی ها ظاهر میشه. به انتهای کار میرسم، میام این قسمت از اینجا هم به این شکل میگیرم و یک بس میزنم. ببینید همینجا میتونید یه تک زنجیره بزنید، نخلتون رو کات بکنید و بعد بیایم دوباره از اینجا شروع به کار بکنیم. یا اینکه به این شکل برمیگردیم، روی این گندمی هایی که ظاهر شده بود بافتیم، الان میایم شروع میکنیم به بست زدن تا برسیم به ابتدای کارمون که دیگه نخواهیم نخ رو قیچی بکنیم و دوباره نخ رو وصل بکنیم. به همین شکل میام بالا. اینجوری نخ کمتری قیچی کردید و کارتون بسیار تمیز در میاد. ببینید تا الان هر بافتی رو که روی این پاپوش انجام دادیم ما هیچی رو کاتش نکردیم، هیچی رو قیچی نکردیم، همه رو همینجوری یه سره اومدیم پایین. الان میام، اگر شما اونجا قیچی کردید براتون سخت بود و
و خواستید بیای اینجا نختون رو بست بکنید، میایین توی پایه های بلند این قسمت اینجاها. من حالا میام از همین پایه بلند این قسمت این دونه رو درش میارم بیرون و 3 زنجیره مدل یک پایه بلند. داخل هر کدوم از این پایه ها ما باید 2 پایه بلند ببافیم. پس بیام شروع میکنم به زدن 2 پایه بلند داخل هر کدوم از پایه های بلند. مثل اینجا ببینید 2 روی هر کدوم داریم میزنیم تا برسیم به این 6 پایه‌ای که برسیم به اینجا که شروع کنیم به زدن این پایه های این قسمت ببافیم و دوباره اینجا دور زدن داخل این پایه ها دوباره 2 ببافیم. دوباره میام تو این پایه 2 میبافم. دوباره میام این داخل 2 میرم رو بعدی 2 رو پایه بعدی 2. ببینید کناره های پا تموم شد. حالا از اینجا شروع میکنم به زدن پایه های بلند روی هر پایه 1 پایه. فقط پایه های کناری که به صورت افقی هست 2 میبافیم. اینا که به صورت عمودی روی هر پایه کوتاه ما 1 پایه بلند میزنیم. به این ترتیب روی هر پایه 1 پایه. اینجا هم پایه است میبافم. ببینید دوباره رسیدم به این پایه های بلند یا همون 3 زنجیره هامون فرقی نمیکنه. میام 2 میبافم. دوباره میرم داخل بعدی 2 میبافم. به این ترتیب تا این قسمت به همین شکل بافته میشه. رسیدم به انتهای کار. 2 بافتم. میام به 3مین زنجیره بستم رو میزنم. این رشت که دیگه رجب آخر هست ما میخوایم روی هر پایه بلند فقط 1 پایه کوتاه دور تا دور ببافیم. پس میام 1 زنجیره میزنم روی همین 3 زنجیره 1 پایه کوتاه. میرم روی بعدی پایه کوتاه، دوباره بعدی پایه کوتاه. به همین ترتیب پایه های کوتاه رو من میبافم روی هر پایه 1 پایه. میبافم تا انتهای کار. ببینید به انتهای کار رسیدم. میام به این قسمت پایه کوتاه اتصالم رو میزنم 2 زنجیره میزنم و بعد نخم رو میکشم بیرون. این قسمت فیلم پاک شد. من دوباره گرفتم ولی همین نخم کوتاهه و این مقدار از کانوامم باقی موند. با یه دونه یارن آرت جینز کتان میتونید یه سایز 36-37 ببافیم و این مقدار هم براتون اضافه میاد.